کرده، تجاوز به هر چند زمانی هم که داشت شلاق میزد یه نوع تجاوز بود، ولی زدنشو، کابل زدنشو خیلی راحت تر هضم کردم، چون که احساس میکنم اون دردی که اون کابل بهم میده بعد از مدتی فراموش کردم. یعنی من هیچ وقت اصلا الان دیگه یادم نمیمونه درد اون کابل چقدر بوده، ولی درد تجاوزی که بهم شده، درد اون دستای کثیفش که بدن ما لمس کرده، اصلا یادآوریش برام مثل مثل مادری میمونه که جگر گوشش رو جلوش بکشن. اینطوریه برای من. یعنی من تصورم از اون چیزی که سرم اومده اینه، سنگینه. ما با کی در میون گذاشتیم؟ بابام. بعد از اینکه این مسئله پیش اومد من 2 بار دست به خودکشی زدم و خب اینم چون که منو بهداری بردن و خانواده فهمیده بودن. بابام که خیلی همیشه اصلا بابام کاری کرده بود، اصلا تمام بازجو همیشه در رابطه با بابام منو چیز میکردن که گفتن تو ارزش برای بابات قائل نیستی، بابات شب و روز اینجاست. بابام من اصلا انتظار نداشت. خودم هم واقعا الان وقتی دارم این صحبتو میکنم هنوز دارم خودمو چیز میکنم که بدارم. گفت بابا جان چرا خودکشی کردی؟ گفتم میخوای بتونی چرا خودکشی کردم؟ بازجو هم بود بابامم. آره بهم بگو چرا خودکشی کردی؟ آزاد میشی، من مطمئنم آزاد میشی، کاری نکردی. گفتم مسئله آزاد شدن یا اینا اصلا نیست بابا، من خودکشی کردم. مسئله اینه بازجو فلانی بهم تجاوز کرده. بعد بابام اصلا برای یه لحظه اصلا موند همینطور بدون اینکه پلکاش رو بزنه، اشکاش از چشماش میومد پایین. بعد از مدتی گفت هیچ نگران ما نباش، از بچت به خوبی مواظبت میکنیم مثل همیشه، هر کاری میکنی ما پشتتیم، من، خواهرات، مادرت، مشکلی دیگه نداریم. بعد میخواستم ببینم چرا خودکشی کردی. دارم میرم. به هر حال یه نکته که میخوام یادآوری کنم اینه که بازجو همیشه میگفت کاری میکنم که خورد بشی. واقعا من خورد شدم و اون خورد بودن بود که باعث شد 2 بار دست به خودکشی بزنم. من قبول دارم که یه نوع شکنجه است، شاید برای شما یه نوع شکنجه باشه، ولی برای من ماورای شکنجه است. چیزی بود که انتظارش نداشتم. شاید دلیلش این بوده، انتظار نداشتم طرف من تجاوز بکنه. وگرنه هیچ آدمی که بچهش بیرون باشه دست به خودکشی نمیزنه. و هر روزگاهی دخترم ازم سوال میکنه، میگه اون موقع تو زندان دست به خودکشی زدی؟ اصلا یه بار ازم سوال کرد، بار اول صادقانه بهش گفتم، گفت مامان میخوام بدونم زمانی که خودکشی کردی اصلا به من فکر کردی؟ گفتم میخوای صادقانه جواب بدم عزیزم؟ واقعا نه. گفت مگه میشه؟ گفتم آره، در اون شرایط من فقط این بود که خودم راحت بکنم. حالا مثلا این بود که اون موقع البته من دلیلش اون موقع نگفته بودم که چیه، گفتم زیر فشار بودم. گفت خب میبایستی به من فکر میکردی، به بابا فکر میکردی. گفتم واقعا صادقانه بهت بگم به هیچ کس، به تو هم فکر نمیکردم، به هیچ کس. گفت به من فکر کردی؟ گفتم نه. حقیقتو اولین باری که تو همین جا من سخنرانی داشتم سال 60 و سال کنفرانسی که داشتیم، نمیدونم چند سال پیش، 4-5 سال پیش، اون موقع بود هم شوهرم فهمید هم دخترم. شوهرم هم نمیدونست.
خصوصی بهشون نگفتی؟ نه. تو جمع فهمیدن؟ نه، 2 روز قبل از اینکه بیام اینجا، 2 روز قبل بهشون گفتم. وگرنه اونا فکر میکردم من برای مسائل زندان میام، نمیدونستم برای مسائل تجاوز نمیام. راستشو بخوای دلم نمیومد، چون که شوهرم هم الانشم که هست احساس میکنه باعث موانیشون بوده، در صورتی که اصلا دخترم هم همینطور یه جوری اصلا هر وقتی که مسائل میشه نگرانه. الان مثلا دیشب 10 بار بهم زنگ زده حالت چطوره، خوبی؟ الی بلی میگم آره حالم خوبه.